زیباترین سلام دنیا طلوع خورشیده، اونو بدون غروبش تقدیمت میکنم. درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. مسرورم که امروز هم کنارت هستم. فرصت اینو دارم که چند دقیقه رو با هم همسفر باشیم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. پیام‌هایی که هر کدومش تلنگرهایی بهمون بزنه که بهتر زندگی کنیم. قراره که فرکانس ذهن خودمون رو روی شادی و امید تنظیم کنیم که اگر این اتفاق بیفته نیرومندترین انرژی هم قادر نیست آرامش رو از من و تو بگیره. امروز داشتم یه نگاهی مینداختم به غزل 426 حافظ. بعضی موقع میبینم درش یک عمقی نهفته است، درش یک ژرفایی وجود داره که خیلی کودکانه یا سطحی میشه. اینکه بخوایم بیایم نگاه کنیم به چند بیت و حالا اون معنی تحت و لفظیشو بخوایم بیایم بیان کنیم و بخوایم ازش حالا یه پندی نصیحتی در بیاد و ازش بگذریم. دلم خواست این پیام امروز رو جور دیگه‌ای برای اولین بار باهات مطرح کنم. خیلی دلی، خیلی صاف و ساده، خیلی خودمونی، جدا از این که چه تفکری، چه تمرکزی، چه نیتی پس ذهنت هست که داری این پیامو میشنوی. میخوام اینو بهت بگم که امروز همه چی قرار دست به دست همدیگه بده که درست پیش بره. امروز قرار همه چی دست به دست همدیگه بده که من و تو یک کمی بیشتر به خودمون بپردازیم و در آرامش باشیم. حالا سوال اینه، قبل از امروز چی بود؟ آیا قبلا همه چیز قرار نبود دست به دست همدیگه بده که داستان خوب پیش بره؟ چرا؟ طبیعت بر اساس نظمه، طبیعت بر اساس یک حکم الهی و یک نظم کامل داره پیش میره. این من و تو هستیم که میریم در مدار حاشیه. این من و تو هستیم که از مسیر دور میشیم. حالا چی میشه میگم که امروز قراره همه چی دست به دست همدیگه بده که توی نظم قرار بگیریم، همه چی دست به دست همدیگه بده که توی آرامش باشیم؟ اون نگاه و زاویه دید خودمون رو قراره تنظیم کنیم. اون فرکانس موج افکار خودمون رو قراره تنظیم کنیم. هر از گاهی لازمه که یک تلنگری بخوریم، هر از گاهی لازمه یک خون تکونی بکنیم. این سرعت بالای تراکنش افکار توی ذهن من و تو بعضی موقع اینقدر زیاده که یادمون میره بابا بازی خیلی ساده است. بازی یک دو تا چارتاه. بازی قرار نیستش که من و تو بیاییم صبح تا شب بجنگیم، تقلا کنیم، بخوایم مسائلی رو بهش بپردازیم که اصلا من و تو سهم و نقشی درش نداریم. حتی مسائلی که مربوط به تو هست ولی مال امروز نیست، تو سهم و نقشی نداری امروز بابتش بخوای وقت اضافه بذاری. چیزی که توجهمو توی غزل امروز، غزل 426 حافظ جلب کرد، با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهن خودم و تو دوست عزیزم رو آماده کنم برای دریافت پیامی که الان از دل این غزل دریافتش کردم. غزل 426 لسان و غیب حافظ شیرازی. نکته‌ای که تو دل غزل دیدم میگه که یک درد، یک هجران، یک داستانی پس ذهنت باهات همراهه. نه اینکه خیلی سطحی باشه بهش دسترسی داشته باشی. یه سری از دردها درد جسمی، با یه کسی مشاجره داشتی، کسی تو رو ناراحت کرد، اینا میشه دردهای سطحی که
راحت بهشون دسترسی داری، راحت میتونی در موردش با دیگران صحبت کنی، راحت میتونی حتی شاید فراموشش کنی. یه سری موضوعات هست به این سطحی نیستش، قضیه عمق داره، چند وجهیه. موضوع برمیگرده به خیلی وقت پیش برای من و تویی که داریم راجبش میخوایم صحبت کنیم خیلی وقت پیشه. درد بعد مکان به نظر من نمیشناسه، رنجش بعد زمان متوجهش نیست. بعد مکان رو از این جهت میگم، اینجوری نیستش که تو بگی خب الان من همه چی بده، شرایط بده، میخوام برم سفر، میرم سفر و اونجا همه چی رو فراموش میکنم، یا الان همه چی بده، میرم امروز با دوستام تفریح میکنم و همه چی مثلا بشوره ببره. چنین چیزی که ما نداریم. شاید حال و هوای انسان عوض بشه، ولی این شکلی نیستش که بگی شرایط الان دگرگون میشه. نه، برای همین معتقدم که رنج و دردی که در گذشته با من بوده بعد مکان و زمان نداره. زمان رو هم از این جهت میگم که زمانی که اون رنجش، اون کینه، اون درد با خودش میاد، همون شرایط روز اولو داره. شاید یه کمی من و تو پذیرشمون نسبت به اون و درکمون بیشتر شده باشه، ولی اون رنجش به قوت خودش باقیه. پیام داره میگه اگه چنین چیزی با توه، اگه چنین چیزی همراهت هست، بهترین راه اینه که با یک نفر راجبش صحبت کنی، با یک نفر مطرحش کنی، با یک نفر راجبش درد و دل کنیم. خیلی از مسائل من و تو به ذهنمون کوچیک میاد. تو بچگی اتفاقی افتاده، در دوران مدرسه معلم زده تو گوش من، در دوران نوجوانی پدرم با من اون چنین برخوردو کرده و الان 30 سال، 40 سال، 50 سال، 60 سال سنته و میگی اصلا این چه چیز مهمی نیستش که حالا اون اتفاق افتاده در کودکی، اون زده تو گوش من، اون حرفو زده. و با شرایط امروزت، با دانش امروزت، با بینش امروزت تو اون مطلب رو میسنجی و فکر میکنی خیلی قضیه پیش پا افتاده بوده، در صورتی که تیغی روی پوست تو کشیده که این هنوز ترمیم نشده و چون تو بزرگتر شدی فکر میکنی اون موضوع خیلی کوچیک و پیش پا افتاده است، در صورتی که این چنین نیست. اگر چنین مطالبی، مسائلی، مشکلاتی در زندگیت هست، فارغ از این که بخوای اندازه گیریش کنی و بخوای روش نمره بذاری که بگی این کوچیک ارزش نداره، این الان من برم باهاش در مورد فلونی حرف بزنم خندش میگیره، راجبش صحبت کن. فارغ از این که چه قضاوتی تو رو بکنه اون نفر، فارغ از این که چه نتیجه‌ای برات داشته باشه، خواهش میکنم برو با یک نفر قابل اعتماد که سنگ صبور میتونیم بگیم، یک نفر که رازدار باشه، یک نفر که شنونده باشه، راجع به اون موضوع هر چقدر کوچیک و بی ارزش صحبت کن. این چیزی بود که تو پیام امروز دستگیرم شد. پیام ساده است. زندگی همیشه باب میل من و تو پیش نمیره. بعضی موقع با یه اتفاق کوچیک چنان ناراحت میشیم که انگار خدا دیگه پیدا کرده از میون این همه آدم و بگه فلان بلا فقط میخواد سر این بندش بیاد. یه موقع میبینی چنان خوشحال میشی که اصلا یادت میره بابا این زندگی داستانش همیشگی نیست، این ناراحتی و این خوشی همیشگی نیست. این یک تعادلی رو برای خودمون بسازیم که بتونیم راحت‌تر زندگی کنیم. اینی که گفتم یکم زیرکی میخواد دیگه، یکم هوشیاری میخواد و این اتفاقش تو با هر چی سنت بیشتر میشه، این بازی زندگی، این طبیعت بیشتر دستت میاد که بدونی چه خبره. و چیزی که متوجه شدم تو دل این
غزل هست، غزل 426، اینه که دنبال بهونه نباشیم برای نومیدی. وقتی با صداقت، دقت و تلاش جلو بری و دل و روح تو گاردشو باز نگه داری برای دریافت، اون موقع است که میتونی از هر سختی عبور کنی و به اون موفقیت برسی. موفقیت هم معنی داره، موفقیت هم تعریف داره. پس اعتماد کن و بازی زندگی تو بساز. این پیام امروز بود، حتی طولانی هم شد، حتی خود غزل رو هم اینجا بازش نکردیم. معتقد هستم که پیامی که دریافت میکنی اونقدر ارزشمنده، اونقدر این داستان چند وجهی بودن غزلهای حافظ چیز اتفاقی نیستش. درسته ما میگیم که حافظ توی دورانی زندگی میکرده که پیامش رو باید به گونه دیگه ابراز میکرده، تو تبعید بوده، در سفر بوده، برگشته، منتظر این بوده که دوباره اجازه پیدا کنه برگرده و برای اینکه حکومت باش در نیفته به صورت دیگه‌ای پیام خودشو میرسونده. این جذابیت کلام حافظه و بعضی موقع ببین چیزی پیدا میکنی مثل یک گوهر ناب، مثل پیام امروز که با نشونه هایی که توی زندگیت به دست میاری میبینی که بعضی موقع مسیر جلو چشمت هموار میشه، باز میشه. امیدوارم فارغ از هر نیتی که داشتی این پیام امروز یک تلنگری واسط زده باشه، یه جای ذهنت، یه گوشه ذهنت قلاب بشه، گیر کنه که شاید یه روزی یه جایی اون تصمیم درست تره رو بگیری. وقتی از ته دل بخندی، وقتی هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون وقتیه که واقعا داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار، سخن ما دیر یا زود با یک دقت شگفت‌آوری به سمتمون برمیگرده. وقتی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره‌ای آرزو کنه، هر آرزوی بیدرنگ برآورده میشه. پوینده باشی و پایدار.